خدمت بینندگان عزیز همونطوری که داریم مشاهده کنیم ما یه تاکسی گرفتم رفتم پی زهرا خانم داخل بیمارستان 5 دقیقه بیشتر و هم وقت ندارم که بینمش. الان میخوام برم دانشگاه آریان تی دوستم بیارم و الان مدارم ایرم دانشگاه آریان بیارم. آقا ممنون. تا برم داخل بینم دوباره آقا غلامی و میان دوباره دانشگاه بحثه دوباره چه خبره. آقا سلام. ایگام ما یه لحظه داره باز نکنی با استادم کار داشت. دست تو در نکن.
الان دارم میرم با استاد صحبت کنم بینم قبولی کنن که یکم بوده جه بسونم سی دارول زهرا خانم یا نه. کاش قبول کنن. بازم ازتون خواهشی کنم که با خیرین و مددجویان اجتماعی در نظر بگذارید پیام و همین پیام در اشتراک بذارید حتما. و الان خودتون هم بینیم دارم چقدر تلاشی کنم سی دارول زهرا و سونوگرافیش و عمل جراحیش و امیدوارم که شما هم بیاین دست به دست ما بدین تا زهرا خانم و این درد خطا کنیم، رها کنیم. وای مردم، من از دیشو تا الان نخوستیم. الان عمومه میره محوطه دانشگاه بینم چی کنم. کاش ای غارت که تلاشی کنم موفق کنم. وای خسته بودم. الان دانشگاه استاد گلم نلشتنم دیگه از این به بچه فیل برداری کنم و یکی از استاد گلمم قبول که گم و پیل دارول که بیشتر نیدم و الان ما بازم باید تلاش کنم بینم چی سی عمل جراحیش و سینوگرافیش و خیلی کارهای دیش و فعلا دو سه روز خیلی دارم تلاش میکنم ولی بازم دارم سی تو ایگم که باز هم دست به دست مبین تا تلاش کنیم سی زهرا خانم. الان مده دارم ایران بینم تلاش کنم کسی دیگه بازم کمکم کنه ولی بازم دارم و تو ایگم ای پیام حتما مراجعهش کنید خیرینیل و پخشش کنید حتما. ممنونیم. خودتو بینه که من چقدر دارم اذیت میشم. بودم بیمارستان زهرا
بیمارستان تی زهرا آرینم آوردم و تم اصلا نیاز بیرون میبرم بودمش به پوش اصلا تم نیاز به مادرش هم نیست باید آرینا بودمش تی پوش کار به زهرا خانم انجام و الان که بابرم بیمارستان اجازه فیل برداری ندارم نبضشون خیلی ضعیفه و نیاز به بستری داره باید این پولش هم دور کنید باعث داروهاش و سیموگرافیا و عمل جراحیشو چون ما اصلا این کارا رو نمی‌کنیم که اول با پولش وارد شه بعد ولی ما بستریش میکنیم الان بایستا دارن یه سرون ازش بستریم سوزنی نبزنم تو سوز حالش خوب نیست سونوگرافیشو می‌نویسم اگه تا یه ماه دیگه جور نکردی خب هیچ بچه‌تون فکر کنم جنینتون سقط بشه بیمارستان خصوصیه نمیشه ما الان این کارا رو انجام ولی داروهاش انگاری گفتن یه آقا اومد گفت داروهاش جور شد خدای شکر
ولی من اینا رو الان واسه می‌نویسم خانم اپراتورشون بده پیگی خب من دیگه باید هیچ کاری واسه زرخانه نمیشه انجام بدم. الان باید بستر میشه و من باید برم سر یکی از بیمارای دیگم بازم بهش سر میزنم ببینم نبضش برمیگرد یا نه. فشارشون هم بذار بگیره. دستشون شکسته نمیشه الان فشارشون بگیرن باید این سوزن رو در بیارن سرماشو در بیارن بعدش فشارشون خیلی بالا دیگه نمیدونم حالشون خیلی وخیمه خانم اپراتور و من برم واسه یه بیمار دیگه ببینم چه کاری کنیم بازم به زرخانه سر ولی بازم بهتون میگم تا 1 ماه دیگه این کار رو انجام بدیم واسه زرخانه چون واسه جنونش خیلی ضرر داره.
آقا پسر اونجا بشینید؟ اونجا بشینید؟ اونجا بشین. من سر مادرتون بزنم. آقا پسر دست نده. جنینشو در شکمشون اصلا هیچ تکون نمیخوره. خانم فراتو قلب خودشون خدای شکر میزنه. ببینید جنونشون چطوره. جنونشون اصلا در شکمش تکون نمیخوره. تو خواهشات ازتون میکنه هر کاری براش انجام بدید. و فقط این زهرا خانم اینجا بستری کرد. الان ما هیچ کاری براش انجام ندادیم و فقط داروهاش آوردن به ما دادن. این بچه‌ای که داخل شکمشونه اصلا تکون نمیخوره. هر کاری میخوام بکنید و این خانم خودش هم گناه داره. هم واسه بچه‌شون ضرر داره هم واسه خودش. ممکنه خودشون هم نمیدونم چی بگم. این زهرا خانم اینجا 2 روز بستریه و بازم گفت همین بیمارستان خصوصی هیچ فایده نداره. هم خدا نکرده هم واسه خودشون ضرر داره هم واسه بچه‌ای که داخل شکمش. بازم بهتون میگم یه فکری درباره اون زهرا خانم. من میرم چه خدا. زهرا خانم خوب شدی یا نه؟ آریان هم همیره تایمه بردمش بیتایی که رفیقلون تایش نباسا اگر رضایتی دیم به تابانه همونمش تای بوش تایم اصلا نیاز ماما بوارمش؟ باش چون ما اصلا در فرج کار گلتنم اصلا و آریان نیرسون باشه چشم حتما و این بیمارستان تو که خصوصیه هر کاری که نمسی بوده جاش فقط بوده زای دارو التترسون جور کنم جراحی و ای سونوگرافی لفویناش و دویدرم گو ای جنونی که داخل شکمته ضرر داره با تا یه مایده بوده زای اینو پرداخته بود یا باید ای بودیزه پرداخته بود تا کار انجام بدین که خدایاشو خوب همونه چی من بازم دارم تلاش میکنم خدای دونه چوه بود الان ایره فقط بستریه هیچ دکتری نیگه کسته
ای بازم خدا بزرگی بینیم چی کنیم. من فعلا پیل دارو التجور کردم با یکی استادلون هم خدا شفاش خدا شفا بگذاره. این سرمی که زیبت اصلا سر تاثیر ننوه باشه حواسون و آریان هست ولی خیلی بیقراری خطا کنی را میده میشه بوش هیچی نی خدا بزرگ ناراحت نبود چشم هم رو در آریان نیاز تایم اصلا نیاز زیله میره ماشی بزنه زیرش